البته گفتیم آپشن سومی ما که لاجیکال درایوز می باشه، یعنی وقتی که ما شما پارتیشن ایجاد میکنیم، یعنی در وقتی که کرییت میکنیم در قدم اول پرایمری اکستندد و بعد لاجیکال درایو. لاجیکال درایو در حقیقت عبارت از درایو های است که بداخل اکستندد پارتیشن، بداخل چی؟ بداخل اکستندد پارتیشن ما اینا رو چی میکنیم؟ اینا را ایجاد میکنیم. یعنی مجموعه از درایو ها در حقیقت چی را بر ما ایجاد میکنن؟ بدون سی. مجموعه از درایو ها بدون سی را ما چی میگیم؟ extended partition. یعنی ما به داخل extended partition logical drive جور میکنیم. extended partition ما فضا را مشخص میکنیم و بعدا به داخلش اینا مثلا دوباره به دیاگرام میریم. اینمی فضا فعلا کرییت نشده است، ولی در FDISK ما اینمی فضا را کرییت میکنیم بر extended اول اینمی سرحد مثل ازی که مشخص کنین، سعی کنین مثل ازی که اینمی سرحد مشخص میکنین که از این طرف چی است. فرضاً ما میگیم از این طرف، فرضاً مثل با یک کلر ما ایره چی میکنیم، با یک کلر فرضاً ما اینجا باشین که درست‌تر شما بفهمین، مثل باردر سرحد دارم. مثلا ما از اینجا از این درایو صحیح است نه مکمل فرضاً اینمی باردر ما چی میگیم مشخص میکنیم که میگیم این کلش چی است. یعنی اینی فضا مکمل چی است؟ شامل extended partition است. یعنی ما ایره به این شکل و فرضاً این فضا را اگر ما مشخص کنیم این فضا را ما گفتیم مثلا فضای چی هستی؟ فضای extended و این را ما مثلا مشخص میکنیم میگیم فرضاً درایو سی ما فرضاً ما میتونیم بگوییم این پرایمری پارتیشن است. چی است پرایمری؟ فرضاً فضای درایو سی چی است؟ ما با رنگ‌های مختلف به خاطر از این میگیریم که باز در کامپیوتر هم به مشکل چی میباشه. مثلا این فضای درایو سی ماست نه؟ خب البته که ما مشخص کردیم گفتیم اینجا extended partition و این هم درایو سی که پرایمری پارتیشن. پس لاجیکال درایو چی است؟ وقتی که شما اکستندر و پارت های مختلف مثلا با بخش های مختلف یک درایو جور میکنی، دیگه درایو جور میکنی، اینا در حقیقت اینا ای درایو سی شد، ای درایو دی، ای درایو ای و یا درایو اف، اینا سی ارسی درایو یک جا شد مجموعه اکستندد پارتیشن گفته میشن. ولی اگر یک ما بگیم یک اینا چی میشن؟ لاجیکال درایو. از نگاه چی؟ از نگاه کرییت پارتیشن. یعنی وقتی که شما کرییت میکنید در وقتی که از طریق FDISK یا از طریق پارتیشن های مختلف دیگه شما پارتیشن جور میکنید، اول پرایمری را جور میکنید، بعد از او اکستندد و بعد از او لاجیکال درایو. یعنی لاجیکال درایو که از محیط اکستندد به وجود میاد، یعنی داخل خود محیط اکستندد ما شما چی میکنیم؟ لاجیکال درایو را ایجاد میکنیم. صحیح است ان شاء الله که ما معمولا به اینمی متد و این تکنیک زیادتر در کل پارتیشن ها و در کل جای ها مورد استفاده و مورد یوز قرار میگیره. لاجیکال درایوز ما میتونیم بگوییم the remaining all drives after C. تمام درایو ها بعد از سی را ما کلش شامل چی میگیم؟ شامل extended partition. صحیح است ان شاء الله شامل extended partition میگیم و هر کدامش لاجیکال درایو است. صحیح است ان شاء الله. خب چه سوال باشه؟ خب اینا رو میریم به طرف بخش پارتیشن ما اول ایجاد میکنیم، بعد از اینکه ایجاد کردیم باز میریم به طرف فرمت نمودن FDISK. خب سفر مینیمایز میکنیم ما اینا رو میریم به طرف از این که اینمی عملیه رو ما عملی کار میکنیم به داخل یک ویندوز و به حساب چی میکنیم؟ عملی پارتیشن رو ما انجام میدیم. عملی پارتیشن به وسیله FDISK ما انجام دادیم، بعد از او باز ضرورت ما پیدا میکنیم به عملی فرمتینگ. با فرمتینگ باز دوباره پس به این صفحه ما
خب ما در اینجا یک کامپیوتر البته دارم که فعلا به شبکه وصل است. داخل کامپیوتر میشیم که ویچوال ماشین داره و داخل ویچوال ماشین از این کامپیوتر من این عملیه رو چی میکنم؟ انجام میدم. فعلا ما کانکت میشیم به می کامپیوتر که ما به داخل از این میخوایم که FDISK عملیش انجام بدیم. خب البته به می کامپیوتر که میخوایم همین عملیه رو انجام بدیم کانکت میشیم و بعدا عملیه FDISK انجام میدیم. خب فعلا ما داخل می کامپیوتر هستیم که میخوایم عملیه FDISK چی کنیم؟ انجام بدیم. صحیح است. چلو یوزرنیم پاسوردش تایپ میکنیم. خب میریم با ورک استیشن ویچوال ماشین ما باز میکنیم و داخل از این ما میخوایم که FDISK انجام بدیم. صحیح است انشاءالله. خب کامپیوتر استارت میکنیم. به می کامپیوتر ما میخوایم که FDISK انجام بدیم. خب البته قبل از اینکه ما با داخل از این به حساب به می کامپیوتر فعلا ما داخل شدیم که فعلا ویندوز سرور 2003 داره. البته ویندوز سرور 2003 داره و ما این فول اسکرین میکنیم که به می داخل از این ما میخوایم FDISK عملی FDISK انجام بدیم. یعنی ما میخوایم که مکمل ویندوز سرورش از بین ببریم، ریموو کنیم و پارتیشن ما خود ما ایجاد میکنیم، جور میکنیم، تنظیم میکنیم و عملیه FDISK ما چی میکنیم؟ انجام میدیم داخلش. FDISK در حقیقت ما قبلا هم بر شما گفتم که فایل سیستم NTFS نمیشناسه. ما مجبور هستیم که چی کنیم؟ یعنی خودش پارتیشن فرمتینگ کلش با فایل سیستم چی میکنه؟ فتح میکنه. صحیح است انشاءالله. خب ما اگر خواسته باشه می کامپیوتر یا کدام کامپیوتر نو باشه جدید باشه من میتونم که با داخل از چی کنم؟ عملیه پارتیشن انجام بدم. خب ضرور نیست که من با داخل از کامپیوتر شم، فقط این کامپیوتر ریستارت میکنم. CD ویندوز 98 CD چی ره؟ CD ویندوز 98 با داخل CD رو ما درج میکنیم. با مجرد که درج کردیم ما میخوایم که به یعنی داخل FDISK شم. FDISK معمولا با وسیله ویندوز 98 میشه که در اول هم براتون گفتم. CD ویندوز 98 با داخل CD رو شما درج کنین یعنی انتر کنین و کامپیوترتون ریستارت کنین. کامپیوترتون ریستارت کنین و ما میخوایم که این کامپیوتر ریستارت کنیم تا که عملیه FDISK انجام بدم. اول اسکرینش خرد میسازم و ریستارت میسازم کامپیوترم. خب اینجا دو منیو اومد از اون خاطر و در اینجا سرور ما ریستارت میکنیم. نمیخوایم داخل شاییم از اینجا ریستارت میکنیم. CD فعلا داخل CD روم هست. البته ما انسرت کردیم. کامپیوتر ریست میکنیم، ریستارت میکنیم از اینجا و بعدا میریم با داخل CD ویندوز 98 میشیم. خب CD ویندوز 98 فعلا با داخل CD روم است. البته با داخل چی؟ با داخل CD روم است. با مجرد که ما CD را پرتیم دو آپشن بر ما اتومات ظاهر میشه. وقتی که CD ویندوز 98 به داخل CD روم باشه اتومات دو آپشن به ما ظاهر میشه. یکی boot from hard disk و یکی boot from CD روم. من خواسته باشی که پس صرف نظر کنی، نمیخوای که اینستالیشن کنی، نمیخوای که با وسیله FDISK پارتیشن یا اینستالیشن کنی. خب میگم boot from hard disk از hard disk boot که خود داخل ویندوز سابقیت میشی. اگر بگم میخوای که ایرا با وسیله چی؟ با وسیله ویندوز 98 یعنی با وسیله FDISK میخوای که پارتیشن فرمتینگ کنی پس دیگه ما کدام آپشن انتخاب میکنیم؟ خب بس با وسیله CD ما باید این عملیه را انجام بدیم. boot from CD را ما چی میکنیم؟ انتخاب میکنیم.
با مجرد که boot from CD رو ما انتخاب کنیم 3 آپشن دیگه برای ما شما ظاهر میشه. آپشن اول start with Windows 98 setup from CD-ROM. اگر میخواین که بسر این ویندوز که فعلا داخل از کامپیوتر هست، بسر از این میخوای ویندوز 98 دایرکت اینستال کنی، ویندوز 98. اگر میخوای که ویندوز اینستال کنی خب آپشن اول انتر کو برات دایرکت ویندوز 98 اینستال میکنه. اگر میخوای که با وسیله CD-ROM سپورتش پیج بری، یعنی استارت کامپیوتر و CD-ROM سپورت، با سپورت که CD-ROM پیج بری تا عملی FDISK میخوای انجام بدی فورماتینگ، آپشن دوم انتخاب کن. و اگر میخوای که نه پس صرف نظر میکنی تا اینجایی که پیش آمدی میخوای که چی کنی، یعنی نمیخوای که عملی FDISK پارتیشن یا پار انجام بدی، چی کو استارت کامپیوتر without CD-ROM سپورت، اتومات کامپیوتر ریستارت میشه پس داخل ویندوز. پس مقصد امروزی ما میخوایم که پارتیشن و فرمتینگ کنیم با وسیله چی؟ با وسیله FDISK. پس آپشن چی رو میگیریم؟ آپشن دوم انتخاب میکنیم start computer with CD-ROM support. استارت کامپیوتر with CD-ROM support ما انتخاب میکنیم و بعدا اتومات یک صفحه پرامپت برای ما شما ظاهر میشه. صفحه پرامپت نمایندگی از این میکنه که ما صفحه داس می، یعنی عیناً کدایی را که ما در داس استفاده میکنیم. چی را؟ کدایی را که در داس استفاده میکنیم اونا. این صفحه پرامپت آمد و در این بالا متوجه باشین درایو نوشته است و دی. اینجا میبینین درایو نوشته است و دی. این چی معنا داره؟ این نمایندگی از چی میکنه؟ این درایو دی همیشه غیر درایو دی این فلکسیبل است. فلکسیبل یعنی چنجبل است. درایو دی می، درایو ای می، درایو اف می، این نظر به پارتیشن. هر خبر که پارتیشن جور کنیم پارتیشن آخری ما چی می باشه؟ CD-ROM می باشه. این نمایندگی از چی میکنه؟ از CD-ROM میکنه. فعلا میگه هیچ درایو نداری، با وجودی که ما درایو داریم، ویندوز هم داریم، نه درایو خود داریم، دو درایو داریم، ویندوز سرور هم اینستال بود با مو ویندوز ما فعلا کار میکنه، ولی دیگه چرا برای ما میگه درایو نداری؟ درایو CD-ROM تا از درایو دی شروع کردم بالا سی دی میانه. چرا؟ به خاطر از این که ما گفتیم که FDISK یا ویندوز 98 فایل سیستم NTFS نمیشناسن و او دو درایو که به داخل ویندوز یا فعلا ما پارتیشن دو درایو داریم و او رو قبول به خاطر نکرده که با وسیله NTFS چی شده؟ به حساب با وسیله NTFS اونا فرمت شدن و درایوش کلش NTFS است. NTFS او نمیشناسه، مثل از او که درایو نیست، فکر میکنه که دی کامپیوتر چی نیست، هیچ پارتیشن نیست، هیچ درایو نیست، از اون خاطر درایو دی CD-ROM گرفته. اگر نه با وسیله خود FDISK ما درایو جور کنیم اتومات درایو دی و سی و دی و ای اگر ما جور کنیم این درایو ای باز چی میشه؟ CD-ROM ما میشه، یعنی درایو آخری ما درایو CD-ROM. اینی درایو متوجه باشیم ببینیم که بعدا چینج میشه. خب اینا ما نه کدام درایو دیگه داریم و نه کدام سی داریم که داخل شیم، نه کدام درایو اکسترنال داریم که ما خواسته باشیم به داخل شیم. اینا رو ما میخوایم که چی کنم؟ ما میخوایم که ما هیچ درایو ندارم فعلا. چی ندارم؟ ما درایو ندارم و ما میخوایم که چی کنم؟ پارتیشن کنم، درایو جور کنم. پس به خاطر جور کردن درایو ما مجبور هستیم که با چی بریم؟ با FDISK بریم. پس داخل شدن به FDISK فقط شما در اینجا نوشته میکنین FDISK خالی نوشته میکنین و انتر میکنین. با مجرد که انتر کنین اتومات یک صفحه بر شما ظاهر میشه. میگه your computer has a disk larger than 512 MB. This version of Windows includes improved support for large disk, resulting in more efficient use of disk space on large drives and allowing disk over 2 GB to be formatted as a single drive. Important: if you enable large disk support and create a new drive on this disk, you will not be able to access the new drives using our operating system, including some version of Windows 95 and Windows NT, as well as earlier version of Windows and MS-DOS. In addition, disks utilized that were not designed explicitly for the FAT32 file system will not be able to work with this disk. If you need to access this disk with other operating system or older disk utilities, do not enable large drive support.
میگه در این یک آپشن از ما پرسان میگه do you wish to enable a large support. large support شما وقت میکنین وقتی که شما خواسته باشین چی کنین. شما مثلا در اینجا بر ما میگه که میگه اگر شما معمولا خب ما گفتیم که در اینجا کانفلیکشن بین فایل سیستم های NTFS و FAT است و ما لارج سپورت وقت به حساب ایجاد میکنیم وقتی که ما فرض مثال شما اینمی پارتیشن انجام میدین. به خاطر چی انجام میدین پارتیشن؟ به خاطر از اینکه یکی از ویندوز هایی که FAT قبول میکنه بعدا انستال میکنه یا یکی از ویندوز های چی را مثلا ویندوز های جدیده که فایل سیستم NTFS قبول میکنه. این حال در حالت میگه do you wish to enable a large support. آیا تو میخوای محیط ایجاد کنی که تو بتانی فرض مثال فقط یعنی محیط باشه که فرض مثال در فایل سیستم های NTFS و مختلف فایل سیستم های را شما چی کرده بتونین استفاده کرده بتونین. اگر میخوای yes اگر نمیخوای no. در اینجا نظر به کندیشن ما بگو فعلا نمیخوایم کدام لارج محیط ایجاد کنم چی میکنم نو بگو ما میخوایم که پارتیشن فورمتینگ با وسیله FAT انجام با مجرد که نو دهید your computer has NTFS partition which may requires large drive support if you are using another operating system such as Windows NT which supports large drives. You should able treating these partitions as large. Note if you answer yes and the partition display looks incorrect or a hang or crash occurs, do nothing. Run FDISK again and answer no to this question. میگه فعلا تو بعضی پارتیشن های تو چی هست؟ NTFS هست. فعلا چی میگه؟ میگه بعضی پارتیشن های تو NTFS هست. اون بود درایو سی و درایو دی من خب ویندوز سرور هم داخلش انستال بود و پارتیشن NTFS اینا چی کردن. میگه دیگه چی میخوایی؟ میگه اگر میخوایی که فرض مثال یک آپریتینگ سیستم دیگه مانند ویندوز NT یا ویندوز فرض مثال 90 یا 98 میخوایی که چی کنی فرض مثال انستال کنی. خب میگه ضرورت نداری که تو چی کنی در اینجا فرض مثال این سوال چی میگه should NTFS partition on all drives be treated as a large. میگه NTFS من حیث یک large drive قبول میکنی یا نه. صحیح است نه انشاءالله که مثلا بعدا بطوری به داخل از بعضی از آپریتینگ سیستم های مختلف دیگه جدید شما با ورژن های جدید انستال کنیم. در جمع ما شما چی میکنیم؟ یس میکنیم. پیش برو. با مجرد که یس کنیم اتومات مایکروسافت ویندوز 98 و فیکس دیسک ست اپ پروگرام برای ما شما چی میشه؟ ظاهر میشه. که فیکس دیسک یعنی FDISK و به ما نشته میشه سی کاپی رایت مایکروسافت کارپوریشن 1983 1998 یعنی کاپی رایتش بین همین دو سالها چی شده صورت گرفت. میکنن FDISK درایو اول یعنی در اینجا برای ما choose one of these following. ما شما اگر پارتیشن انجام میدین یا هر عمله اینمی 4 آپشن باید در نظر بگیرید. کدام 4 آپشن که در اینجا نشسته است 1 2 3 4. اول create DOS partition و logic. میگه اگر میخوای که پارتیشن جور کنی فضای پارتیشن نداره و پارتیشن بیخی نداری فری اسپیس هست میخوای که پارتیشن جور کنی از درایو از آپشن اول انتخاب کن. آپشن اول به خاطر ایجاد نمودن چی پارتیشن ها استفاده میشه. آپشن دوم set active partition. آپشن دوم ما بلمون به خاطر چی استفاده میکنیم؟ به خاطر انتخاب نمودن پارتیشنی که به داخل از تو میخوای چی کنی؟ آپریتینگ سیستم انستال کنی. یعنی کدام درایو را که تو میخوای به داخلش آپریتینگ سیستم انتخاب کنی او را به وسیله آپشن دوم انتخاب میکنی. میگه اینی ما میخوایم که اکتیو بسازم به داخل از این ما میخوایم چی کنم؟ آپریتینگ سیستم انستال کنم. سوم delete partition و logical DOS drive. آپشن سوم همیشه برای تو چی میکنه؟ دیلیت میکنه. اگه خواسته باشه پارتیشن ها فعلا دارم مثلا 4 پارتیشن دارم ما میخوایم کلش دیلیت کنیم مثلا پارتیشن جدید جور کنیم باز از آپشن سوم انتخاب. و آپشن چهارم دیسپلی پارتیشن انفورمیشن. اگر خواسته باشی که هر تغییرات هر تحولاتی که میاری یا کرییت میکنی یا دیلیت میکنی یا فرمت یا هر کاری که میکنی یعنی کارا عملیه هایی را که انجام میدی میخوای که اینا را ببینی به خاطر دیدن باز آپشن چی را انجام میدی؟ چهارم فقط برای چی استفاده میشه؟ مانیتور دیدن به خاطر دیدن که چی کار شد چی نشد. گرفتی گپ؟
اینا رو من قبل از اینکه آپشن اول 2 3 استفاده کنم اول میگم برای من نشون بده که فعلا در هارد دیسک که من دارم آیا درایو دارم ندارم چی دارم چی است چی نیست یک معلومات عمومی برای من بده. پس من از کدام آپشن کار میگیرم؟ 4م. سعی کنین در اینجا انتر چایس نشسته است. 4 پرس که اتومات 4 میشه و انتر کن. با مجرد که انتر کنی اتومات وارد شم. میگه برادر عزیز خودت پارتیشن داری. میگه 2 پارتیشن، میگه یک پارتیشن پرایمری داری یک و یکی هم اکستندد داری اونه این تی اف اس و پایینش اکستندد داس. میگه در پولی از این میگه لاجیکال درایو ها هم داری. در اوجه برای نشته است میگه the extended DOS partition contains logical drives. Do you want to display the logical drives information yes or no? میگه در کامپیوتر تو بدون درایو سی و بدون اکستند پارتیشن لاجیکال درایو هم از درایو دی وی هم است. میگه خواسته باشی او رو ببینی، میخوای که ببینی؟ اگر میخوای یس، اگر نمیخوای نو. بابا تو برام نشون بده چند درایو دارم انتر کن. میگه total DOS partition sizes اینه قدر و برای ما چی میگه؟ انتر تو اسکیپ. برای ما چی میگه؟ میگه باز دوباره در آپشن 4 میرم میگم برای من نشون بده چی را؟ یس. Do you want to display? yes. چی نشون چرا نمیده برای من؟ بخاطر از اینکه اونا با این تی اف اس است. این ما هیچ امکانات نداریم که این تی اف اس رو چی کنیم استفاده کنیم. پس برای ما معلوم شد که ما پارتیشن داریم. چی است؟ پارتیشن داریم به این هارد دیسک. این ما میخوایم که در این نو پارتیشن انجام بدم. وقتی که نو پارتیشن انجام بدم پس ما باید که چی کنم؟ پس وقتی که ما بخوایم نو پارتیشن انجام بدم اولین کار که میکنم پارتیشن های سابق این تی اف اس خب باید از بین ببرم. بیخی پاک بسازم که فری سپیس شود. باز ما چی کنم؟ پارتیشن جدید ایجاد کنم. پس به خاطر این عملیه را انجام دادن یا این کار انجام دادن ما چی میکنیم؟ اول پارتیشن هایی که هست با وسیله چی هست؟ با وسیله این تی اف اس هست. اینا رو باید اول چی کنیم؟ از بین ببریم، دیلیت کنیم. بعد از او باز چی میکنیم؟ پس ما میخوایم که دیلیت کنم. دیلیت آپشن چندم است؟ سیوم پرس میکنم انتر میکنم. میگه برادر عزیز میگه وقتی که پارتیشن جور میکنی قانونی چی است؟ اول پرایمری جور میکنی بعد از او و بعد از او لاجیکال، یعنی اول پرایمری بعد از او اکسترنال و بعد از لاجیکال درایو. ولی در دیلیت میگه چی است؟ میگه وقتی که دیلیت میکنی اول لاجیکال درایو دیلیت میکنی بعد از او اکسترنال دیلیت میکنی و بعد از او باز پرایمری. در وقت کرییت میکنیم از پرایمری شروع میشه با لاجیکال خلاص میشه. در وقت دیلیت از لاجیکال شروع میشه با چی خلاص میشه؟ با پرایمری خلاص میشه. ولی در اینجا برای ما آپشن آمده که هیچ شامل نه پرایمری است نه اکسترنال و نه لاجیکال درایو است. این تی اف اس است. پس این تی اف اس شامل چی میشه؟ این تی اف اس شامل آپشن 4 میشه. دیلیت نان داس پارتیشن. سعی که آپشن اول چی میگه؟ دیلیت پرایمری داس پارتیشن. میگه کدام پرایمری پارتیشن داری با وسیله اول میتونی دیلیتش کنی. دوم میگه دیلیت اکستند داس پارتیشن. میگه داس پارتیشن اکستندد پارتیشن داری با وسیله آپشن دوم دیلیت میشه. و 3 دیلیت the logical drives or in extended DOS partition. اگر میگه لاجیکال درایو داری با وسیله آپشن سوم دیلیت میشه. و اگر بارسی از تعلق نداشته باشه یعنی خارج باشه نان داس پارتیشن باشه بزرگ با وسیله چی دیلیت میکنی؟ پس فعلا پارتیشن های ما چی هست؟ نان داس پارتیشن یعنی این تی اف اس است. پس ما میخوایم که اینا رو چی کنیم؟ آپشن 4 ما بگو اول ببین که نان داس پارتیشن دارم یعنی اینا رو برای ما چی کو دیلیت کن. 4 ما انتر میکنیم. با مجرد که انتر کنیم اتومات برای ما نشون میده. میگه بله برادر قل. میگه 2 دانه داری، یکی پرایمری یکی اکستندد. بگو اول پرایمریش دیلیت کن. انتر میکنیم. اول اکستنددش دیلیت از پایین دیلیت میشه از بالا نه. اول چی؟ اول 2 ده اون یه دیدی انتخاب میبینین 2 1 2 1 یه انتخاب میکنی. صحیح شد؟ بگو ما میخوایم که دوره. اگر یک میخوای یک، اگر دوره میخوای تو نه. بگو اول دوره برای من دیلیت کنی. اول اکستند انتر میکنیم. با مجرد the partition is not a non-DOS partition. میگه خود non-DOS partition نیست. پس اسکیپ میکنیم. این حالا پس به آپشن چندم میریم؟ آپشن چندم سوم دیلیت میکنم. باز آپشن چندم 4م. این حالا بگو اول خیلی برای من دیلیت کن. چرا؟ دوره نه اول انتخاب. میگه do you want to continue؟ میگه میخوای که واقعا دیلیتش کنی؟ yes باید پرس میکنی. با مجرد که انتر کنیم اتومات داس پارتیشن ما چی شد؟ دیلیت شد. و اکستندد میگه چی نیست؟ میگه اکستندد پارتیشن ما این تی اف اس نیست. چی هست؟ داس هست. پس داس با وسیله چی اکستندد پارتیشن دیلیت میکنیم؟ با وسیله چی؟
اکستند پارتیشن داس به وسیله چی دیلیت میکنیم؟ با وسیله آپشن سیوم دیلیت د پارتیشن، ولی در اینجا دفعه آپشن چهارم نمیگیریم، آپشن چندم میگیریم؟ آپشن دوم میگیریم. دوم دیلیت اکستند داس پارتیشن کلیک میکنیم. این حالا میگه در اینجا هم میگه ای هم پس وقتی که شامل از این نیست، پس ما شما دوباره برمیگردیم. پس در کدام آپشنی جور ما میبینیم؟ باز آپشن سیوم میریم، آپشن سی رو یک بار میبینیم، میشه در لاجیکال درایوز بیایم انتر میکنیم، در این لاجیکال درایوز هم نامد. پس دوباره میریم، پس در آپشن سیوم میگیم دیلیت که برام انتر، باز آپشن چندن آپشن اول میگیم میشه که شامل پرایمری باشه، در پرایمری هم نیست. آپشن دوم هم نبود، آپشن سیوم. پس اینا ما چی میکنیم؟ دوباره آپشن سیوم، باز آپشن چهارم میریم، اینا رو میگیم اول دیلیت که برام، باز هم برام شما رو چی نکرد؟ دیلیت نکرد. خب extended DOS partition 50 باید که ما با وسیله آپشن دوم دیلیت کنیم. آپشن سوم، آپشن دوم و در اینجا توتال دیسک است این قدر. خب البته که آردیسک ما فعلا فعال است. دوباره ما داخل اف دیسک میشیم اثر و کار خود دوباره ادامه میدیم. خب با نوشته کردن اف دیسک ما گفتیم داخل فیکس دیسک میشیم، اف دیسک انتر میکنیم و بعدا انتر. خب میریم با آپشن چهارم. فعلا میگیم برای ما معلومات بده که چی داره. میگه current fix disk one drive. میگه هیچ درایو نداری فعلا، خلاصه هیچ چیز نداری. کامپیوتر فعلا چی است؟ خلاص چون کلش ما دیلیت کردیم، فعلا هیچ چیز ما نه درایو داریم نه پارتیشن داریم، هیچ چیز میگه نداری. ما میخوایم که پارتیشن انجام بدم. پس به خاطر انجام دادن پارتیشن آپشن اول است، به خاطر دوباره از بین بردن پارتیشن آپشن سوم است. پس ما شروع میکنیم از آپشن اول، یعنی اینجا آپشن یک انتخاب میکنیم و انتر میکنیم. ما مجرد که انتر کنیم فعلا داخل آپشن اول هستیم. سیکند آپشن اول سه آپشن دیگه است: کرییت پرایمری داس پارتیشن، کرییت اکستند داس پارتیشن، کرییت لاجیکال درایو. ما برای شما در استراکچر هم گفتم اول پرایمری جور میشه، بعد از اکستندد و بعد از لاجیکال درایو. پرایمری درایو سی نمایندگی می، اکستندد از مجموعه تمام لاجیکال درایو ها بس میکنه و خود لاجیکال درایو یک درایو ما لاجیکال درایو میگیم. این حالا میریم بگم ما میخوایم که اولیش ما گفتم اول پرایمری جور میشه، بعد از اکستند، بعد از لاجیکال. این حالا اول اگر تو سی رو بزنی بگو اول تو برام کرییت لاجیکال درایو که برای چی میگه؟ may cannot create logical DOS drive without an extended DOS partition or the current. بدون از اینکه میگه تو extended و primary نداری، تو چطور میتونی logical drive جور کنی؟ میگه اول primary به قانون پیش برو. اینا رو پس ما شما دوباره پس میریم create DOS partition. این دفعه میگیم آپشن اول create primary partition. اینا رو با مجرد create کنیم اتومات پرسنتیج فعلا جریان داره و بر ما میگه do you wish to use the maximum available size for the primary DOS partition and make the partition active? Yes or no. میگه آیا میخوایی که تمام اسپیس که داری، مثلا هارد دیسک ما فعلا این هارد دیسک ما کار میکنم 10 جی بی است، آیا میگه مکمل 10 جی بی رو میخوای به درایو سی بدی؟ آیا مکمل میخوای 10 جی بی رو به درایو سی بدی؟ نه، بگو من میخوام در پالی درایو سی، درایو دی، درایو ای، درایو اف سی، درایو دیگه جور میکنم من. پس من نمیخوایم، پس دیگه چی میکنم نو؟ اگه میخوای از یک درایو جور میکسی ما مجرد که انتر کنیم اینا رو پس بر ما میگه پورا هارد دیسک 10 جی بی است. چقدر است؟ میگه پورا هارد دیسک 10 جی بی است. میگه تو با چی؟ با هارد دیسک میگه مشخص که با پرایمری چقدر اسپیس میتی. صحیح است؟ ان شاء الله اسپیس میگه مشخص کو. صحیح است؟ ان شاء الله پس به خاطر مشخص ساختن اسپیس ما چی میکنیم؟ در اینجا مشخص میکنیم. بله. خب پس در اینجا ما گفتیم ما نمیخوایم که تمام اسپیس به درایو چی بدیم؟ به درایو که ما میخوایم. یعنی ما میخوایم که چی کنم؟
مطلب از این چی است که ما میخوایم درایو سی خودم مشخص اسپیسه که ما میخوایم برش مشخص بسازم. مثلا از 10 جی بی ما 30%. شما میتونید با فیصدی هم بتین و شما میتونید با ام بی هم بتین، دل خودشون با فیصدی هم میتونید اسپیس بتین با ام بی. مثلا بگو 30% ما میخوایم که از 100%، یعنی از 10 جی بی چند جی بیش میبره؟ در حقیقت 3 جی بی دیگه مطور معنی 30% 3 جی بی میشه. از 10 جی بی 3 جی بی شاید 30% شما میخوایم با پرایمری بتم، با پرایمری داس پارتیشن انتر میکنیم. با مجرد که انتر کنیم میگه requested partition size needs the maximum available space. خب the maximum available space is چقدر؟ 1020. خب ما و شما بسیار 1 جی بی دادیم. خب اینجا یک مشکل رو برای شده که ما پورا هارد دیسک ما 1 ام بی است. پورا چی؟ پورا هارد دیسک ما 1 ام بی است. ما ایره تبدیل میکنیم هارد دیسک خدا با 10 جی بی تبدیل میکنیم. صحیح است؟ نه که چطور تبدیل میکنیم ایره من نمیتونم ثبت کنم. شما ما هارد دیسک آیار کرده دوباره پس باز با ویدیو برمیگردیم. خب البته هارد دیسک ما دوباره فیکس کردیم، جور شد، مشکلاتش حل شد، دوباره ما داخل هارد دیسک میشیم و عملیه پارتیشن انجام میدیم. boot from CD-ROM enter, start computer with CD-ROM support enter. خب داخل اف دیسک میشیم. و در اینجا اینا رو میگیم کریت پارتیشن. ما میخوایم که پارتیشن کریت کنیم. آپشن اول، باز هم آپشن اول کریت پرایمری داس پارتیشن. چطور یه ما پیش رفتیم، مشکلات پیشتر ایجاد شده، حالا پس دوباره از اینجا ادامه میدیم. خب در اینجا کل اسپیس میخوایم که با درایو سی بتیم؟ نو نمیخوایم، انتر میکنیم. اینا رو پس برای ما میگه کل هارد دیسک 20 جی بی است، 20000 ام بی 20 جی بی. اینا رو میگه با درایو سی مشخص کن که چقدر میدی از 20 جی بی. خب در اینجا میگه کل درایوت خب 20 جی بی است، کل هارد دیسکت از 20 جی بی چند جی بی میدی با درایو سی، یعنی پرایمری داس پارتیشن؟ 5000 ام بی، 6000 ام بی، 10000 ام بی، 1000 ام بی، 2000، 3000، 4000 چقدر میدی؟ هم با ام بی میتونی بدی، مثلا 4000 بده، 4000 مطلبش 4000 ام بی یعنی 4 جی بی. 5000 بده 5 جی بی. اگر با 1000 نمیتین شما میتونید با فیصدی بدین. مثلا بگو از 20 جی بی فرض مثال 30%، 20 جی بی چقدر میشه؟ هر قدر که میشه اون رو برای چی بدی؟ با درایو سی بده. از 100% که 20 جی بی شه، 30% شه برای چی بده؟ پس شما میتونید سی همراه با فیصدی نوشته کنید، پرسنتیج. با مجرد که انتر کنید اتومات برای شما یک داس بر ما میگه سی پارتیشن سی است، استاتس نیل و پرایمری داس پارتیشن بر ما میگه و میگه 6142 ام بی که برابر با 6 جی بی میشه. 30% 20 جی بی. 30% 20 جی بی چقدر است؟ 6142 ام بی. پس برای ما معلوم شد. این حالا پس که میریم دو آپشن چهارم میریم، بگو دو آپشن چهارم برای ما نشون بده که آیا یک پارتیشن خود جور کردیم برای من پرایمری، آیا مو جور شده یعنی دو آپشن چهارم انتر میکنیم. اون برای ما نشون میده، میگه یک درایو سی ایجاد شد که پرایمری داس پارتیشن که اسپیس شو نقدر. میگه دیگه پارتیشن نداری. پس میگم بگو دیگه هم میخوایم جور کنیم. باز آپشن اول انتر، این دفعه آپشن اول نه، آپشن چی رو میگیریم؟ دوره. چرا پرایمری رو جور کردیم، بعد از پرایمری ما گفتیم چی ایجاد میشه؟ اکستند پارتیشن.
با مجرد که اکسترنال پارتیشن موجود که این دایات داشته باشین انال 30% برای چی دادیم؟ برای پرایمری. 70% متباخیر ما برای چی میتیم؟ با اکسترنال. اکسترنال مثل از اینکه یک فضا را اشغال میکنه. فضا را اشغال میکنه که باز به داخل اون فضا تو میتونی چی جور کنی؟ لاجیکال درایو. یعنی لاجیکال درایو بالعموم به داخل خود چی جور میشه؟ اکسترنال ترانسپورتیشن. انال میگه 70% دیگه مانده. 70% این دیگه هم برای ما 70% میگه و دیگه میگه 70% برابر به 14331 ایمبی میشه. میگه کلش میخوایی که به حساب چی بیتی؟ اکسن. بله اگر نه این موضوع خود جور نمیشه. این بهتر است که اینمی 70% برای چی میتیم؟ برای اکسندد میتیم که اکسندد جور شه و بعد از او باز ما چی جور میکنیم؟ ما نمیگه درایو پارتیشن دو ما اکسندد داس پارتیشن جور شد که 14331 ام بی که برابر به 70% میشه. 70 جمع سی is equal to 30%. این حال اسکیپ بین اتومات بر ما میگه تو خو میگه اکسترنال پارتیشن جور شد. این حال میگه آیا میخوای که داخل اکسترنال پارتیشن میگه چی جور کنی؟ لاجیکال درایو. اگر میخوای خنال میگه از 70% چقدر از 14330 این حال میگه با درایو دی ای اف جی. اگر میتی بته اگر نمیتی جه میتونی اسکیپ کنی. اسکیپ میکنیم ما اسکیپ کردیم آمدیم آپشن 4 یک بار میبینیم. دو آپشن 4 که ببینیم اتومات دیگه بر ما نشون میده میگه دو پارتیشن جور شده. یکی دو که یکیش پرایمری است دومیش هم اکسترنال. ولی میگه لاجیکال درایو نداری. اکسترنال جور شده ولی با داخل خود اکسترنال میگه لاجیکال درایو جور نشده. این حال بگم ما میخوایم که لاجیکال درایو هم جور کنیم. از اینجا دوباره اسکیپ میشیم. باز آپشن اول این دفعه آپشن چنده من میگیریم؟ آپشن سیوم من میگیریم. برای ما چی ایجاد کو؟ create logical drives in the extended DOS partition. ما مجرد که انتر کنیم اینا رو با داخل extended برای ما چی ایجاد میکنه؟ logical. کل extended 14331 MB که برابر به 70% میشه. میگه از 14331 MB چند MB برای چی میتی؟ درایو دی. بعد سی چی جور میشه؟ بگو من از 14000 چند هزار میتم؟ 5000 4000 میتم. برو 4000 شو بگو با درایو چی بته؟ با درایو دی بته. با مجرد که انتر کنم یک درایو برای من ایجاد کرد درایو دی. این در حال ایجاد کردن است. میگه 4000 شو ما با درایو دی دادم. میگه 10331 این بی دیگه من بگو از 10000 5000 دیگه از زیره با درایو چی بته؟ 5000 دیگه از زیره با درایو ای بته دی ای می اون درایو ای هم جور شد 5000 دیگه شه با درایو ای داد و دیگه چقدره که بگو مانده ایره کلش با درایو اف بته. انتر میکنیم سه درایو برای ما شما چی شد؟ ایجاد شد. این حاله پرس اسکیپ توز. این حال ما دو آپشن 4 میریم. بگو برای ما رشان بته گوام میگه برادر خنده پارتیشن داره یکی پرایمری یکی هم اکستندد که پرایمری میگه 6142 ام بی اس و اکستندد 14331 و دی پایان برات میگه د اکستندد داس پارتیشن کنتینز لاجیکال درایوز. میگه با داخل اکستندد پارتیشن میگه لاجیکال درایو هم داری. دو یو وانت تو دیسپلی د لاجیکال درایو انفورمیشن؟ آیا میخوای که ببینیم با داخل اکستندد چقدر درایو داری؟ ما چقدر درایو جور کردیم؟ 3 درایو جور کردیم. بگو نشون بده که داخل اکستندد ما چند درایو جور کردم پیشتر. اما مجرد که یاس کنی اتومات میگه 3 درایو دی ای اف. میگه دی را 4000 ای را 5000 و اف هم 5326 این بی دارید. میگه آماده و آماده است پارتیشن. پس ما با وسیله آپشن اول چی کردیم؟ ایجاد کردیم پارتیشن. این حالا یک دفعه در دل ما یک گپ میگرده. میگم والا درایو سی را ما چند جی بی دادم؟ 6000. والا میگم کم است. امیر باید ما چقدر میدادم؟ 10000 میدادم و 10000 دیگه شد دو درایو دیگه. من میخوایم که فعلا 4 درایو دارم. چقدر دارم؟ 4 درایو دارم که یکیش پرایمری است، سه دانش لاجیکال درایو است که 4 درایو میشه. بگم من میخوام امیر به 3 درایو تبدیل کنم که درایو سی ما پرایمری را 10 جی بی میتونم 10000 ام بی و دو درایو دیگه را 5000 میتونم که توتال چند 3 درایو شه. اینا پس تو میخوای که چی کنی؟ پس از بین ما میخوایم که پس سر چی کنم جور کنم. پس آپشن دیلیت هم میگیریم دیگه. آپشن سیوم دیلیت. بگم ما میخوایم که پس پارتیشن هایی که جور کردیم دیلیت کنم.
میگه آیا دیلیت ننداز پارتیشن کدام ننداز پارتیشن داریم یا نه فعلا نداریم. ما شروع میکنیم از چی؟ ما شما پیشتر گفتیم که وقتی کرییت میکنین از پرایمری اکسلنت لاجیکال درایو، وقتی که دیلیت میکنین از لاجیکال اکسلنت و بعد از اون پرایمری. پس به شروع کو دیلیت کردن از درایوهای لاجیکال. از درایوهای چی؟ لاجیکال. از آپشن سوم چی میکنیم؟ آغاز میکنیم. بگو دیلیت کو برای ما چی را؟ لاجیکال درایو. آپشن سوم انتر میکنیم. My brother can warning in the deleted logical drive will be lost. What drive do you want to delete? میگه هر چیزی را که انتخاب بکنی خود دیتاش به داخلش از دیلیت و دیگه میگه انتخاب کدام درایو میخوای که دیلیت کنی. بگو از F برای ما شروع کن. از چی؟ F. انتر میکنیم. بگو F برای ما دیلیت کو. میگه آیا F کدام والیوم لیبل داره؟ یعنی والیوم لیبل نام است. معمولا ما شما که نام میتیم پیکچرز خان و غیره. صحیح است نه چون؟ بله. سلام علیکم. استاد ایمان توی؟ خب پس در اینجا از ما پرسان میکنه که کدام درایو میخوای که دیلیت کنیم. ما در اینجا درایو مشخص میکنیم و والیوم لیبل هم از ما میخواد کدام والیوم لیبل نام داره نه نام نداره. اونو ببینیم والیوم لیبل فعلا خالی است. والیوم لیبل که خالی بود پس در اینجا ما چیزی ضرورت نداریم که نشته کنیم. دایرکت چی میکنیم؟ دایرکت انتر خالی میکنیم و در اینجا میگه آیا میخوای که دیلیتش کنی یا شور. در اینجا چی میکنیم؟ یس انتر میکنیم. ما مجدد انتر کنیم درایو دیلیت شد. این حالا بگو درایو ای را میخوایم دیلیت کنیم. ای انتر یس. و درایو دی را بگو میخوایم دیلیت کنیم. دی انتر یس. ما مجرد که انتر کنیم ارسی درایو چی شد؟ دیلیت شد. پس دوباره بک بیم. این حالا ما مجرد که اسکیپ ما پرس کنیم برای ما چی میگه؟ در آپشن چهارم برو. میگه لاجیکال درایو نداری، اکستندد پرایمری است ولی لاجیکال نداری. بگو در آپشن چهارم انتر میکنیم. اینو میبینین برای ما میگه پرایمری هم هست اکستندد ولی لاجیکال درایو نو لاجیکال درایوز. اسکیپ. این حالا بگو ما میخوایم که باز هم دیلیت کنم. باز آپشن سی انتر. چی رو میگه میخوای دیلیت کنی این دفعه؟ آپشن سوم خود دیلیت شد لاجیکال درایو. این دفعه بگو ما اکسترنال پارتیشن میخوایم. آپشن دو انتر میکنم. ما مجرد که انتر کنم میگه آیا واقعا میخوای که دیلیت کنی اکسترنال پارتیشن؟ یس. ما مجرد که یس کنیم میگه هر آن چیزی که به داخلش هست از بین میره. بگو میفهم. ما مجرد که یس کنیم اون آپشن دوم اکسترنال پارتیشن هم چی شد؟ دیلیت شد. اسکیپ میکنیم باز دو آپشن چهارم میریم. بگو برای ما نشون بده که آیا دیلیت شده یا نه. ما مجرد که انتر کنیم میگم یک دانه داری پرایمری داس پارتیشن که 6142 ام بی است. بگو امیرم دیلیت کن. پس اسکیپ مییم دو آپشن سوم دیلیت. این دفعه آپشن چندم؟ اول. پرایمری رو برای ما دیلیت کن. انتر میکنم. ما مجرد که انتر کنیم میگه آیا واقعا میخوای که پرایمری رو دیلیت کنی؟ بگو یس. اون یک خودش انتخاب کرده والیوم لیبل داره نه انتر خالی یس میکنه. ما مجرد که انتر کنیم مکمل هارد دیسک ما فعلا پس شد. این آپشن چهارم انتر کنیم براتون نشون میده میگه نو پارتیشن دیفایند. هیچ چیزی نیست. این حالا بگم ما پس سر میخوایم چی کنیم؟ پارتیشن جور کنیم. پس به خاطر جور کردن پارتیشن باز کجا میریم؟ آپشن اول انتر میکنیم. آپشن باز اول کرییت پرایمری داس پارتیشن. این حالا در اینجا بگم ما درایو سی را میخوایم که 10 جی بی بتون چون من یک تغییرات در پارتیشن های خود میارم. ما میخوایم که 10 جی بی بتون. در اینجا میگه آیا میخوای کل درایو به درایو سی بتی؟ نه کل اسپیس نو میکنیم. ما مجرد که نو کنیم انتر میکنیم و اتومات برای ما چی میشه؟ میخوای چند فیصد میتی؟ بگو این دفعه با فیصدی نمیتون با ام بی میتون. بگو ما میخوایم از 20,000 10,000 شو با درایو سی بتیم. 10,000 با چی میتیم؟ 10,000 ام بی برابر با چند میشه؟ 10 جی بی. ما مجرد که انتر کنم درایو سی برای ما جور شد برای پرایمری داس پارتیشن. اسکیپ میکنم. این حالا بگو ما میخوایم که اکسترنال داس پارتیشن جور کنم. باز آپشن اول انتر. این دفعه آپشن چندم؟ دوم کرییت اکسترنال داس پارتیشن. آپشن دوم که با مجرد که انتخاب کنیم اتومات برای ما چی میکنه؟ اکسترنال داس پارتیشن ایجاد میکنه. ولی در اینجا برای ما میگه که میگه با اکسترنال چی میخوای؟ کلش میتی یا نه که مشخص میگی؟ پس در اینجا ما چی میکنیم؟ کلش میتیم. صحیح است اینجا؟ انتر میکنیم داس کرییت اکسترنال داس پارتیشن هم چی شد؟ ایجاد شد. پس اسکیپ میکنیم.
اینا رو در داخل اکستند میگه اگه میخوای لاجیکال درایو هیچ جام جور کردم میتونی. اگر از اینا نمیکنی باز خودت برو مانولی از آپشن چی این دفعه بگو از اینا میگه دیفاین میکنم. بگو از 10000 5000 شو به درایو دی بده انتر و 5000 دیگه شو به درایو ای و این مطابقش به درایو بی بده انتر کو. پس دو درایو در اکستندد جور کردیم، یک درایو در پرایمری، توتال چند درایو شد؟ 3 درایو. اینا رو در آپشن چهارم بره انتر کنیم برای من نشان بده. میگه یک پرایمری داری، یک اکستند، داخل اکستند میگه دو پارتیشن داری انتر کو برات نشان میده. پارتیشن های ما آماده است. اینا رو ما میخوایم که در این پارتیشن ها مشخص کنم که در کدامش ما میخوایم که ویندوز انستال کنم. ما میخوایم که آپریتینگ سیستم چی کنم؟ انستال کنم. به خاطر مشخص کردن آپریتینگ سیستم ما در اینجا چی میکنم؟ آپشن دوم انتخاب میکنم. آپشن دوم به معنای set active partition. کدام پارتیشن میخوای که فعال بسازی که به داخل از چی میخوای؟ آپریتینگ سیستم انستال کنیم. پس در آپشن دوم میریم انتر میکنیم. میگه در کدام درایو میخوای؟ ما معمولا گفتیم که ویندوز ها رو بلمون در کدام درایو انستال میکنیم؟ در درایو سی. اینا رو میگه در هر کدام که میخوای، در یک میخوای در دو. اگر یک بگیری خود در درایو سی باید آپریتینگ سیستم اکتیو میشه، در اون انستال میشه. و اگر دو رو بگیری در یکی از این درایو هایی که در داخل اکستندد است، یا درایو دی یا درایو ای یا درایو اف، هر درایو را که باز خودت انستال کنی کار خودت. اینا رو به خاطر اکتیو نمودن میگه انتر the number of the partition you want to make active. کدام پارتیشن رو میخوایم ما اکتیو بسازیم؟ اولا. پس در اینجا چی نوشته میکنیم؟ اگر دو میخوای دو را برات. اینا دو را که انتخاب کردی باز تو دلت در درایو دی، در درایو سی، در درایو اف در کدامش. ولی اولا که انتخاب کردی خود معلوم داره که در درایو سی انستال میشه. سعی که با مجرد که اولا انتر کنیم در استاتس ای آمد. ای را میبینی؟ ای ظاهر شد. معلوم میشه برد یا نه؟ کوشش که معلوم شه برد. این اینجا بیشتر این ای نبود، صحیح است نه؟ این ای ظاهر شد. این نمایندگی از اکتیو است فعلا. پس ما و شما آپشن اول، آپشن دو، آپشن سه و آپشن چهار مکمل چی کردیم؟ کار کردیم و فعلا پارتیشن ما آماده است و اینا رو ما میخوایم که برم به طرف درایو سی اینستالیشن انجام بدم. ولی قبل از اینکه ما درایو سی رو انستال کنم ما باید که درایو سی رو، درایو دی رو و درایو ای رو چی کنم؟ پس به خاطر فارمتینگ ما و شما بعضی از قوانین است که باید در مد نظر بگیریم که به اساس از اون ما چی کرده بتونیم انجام بدیم. دوباره میریم برادرها، به چی میریم؟ به طرف فارمتینگ. اینجا مینویی که بدارم. خب میریم به طرف فارمتینگ. فارمتینگ چی را میگم؟ خب عملیه فارمتینگ. خب فارمتینگ در حقیقت در ویدیوهای سابقه ما خواندیم. فارمتینگ گفتیم از فارمت گرفته شده و هم به حساب دو معنا میده: to delete, to remove, to clear, to design, to structure and to make address. که بلمون فارمتینگ به دو منظوره، هم به خاطر آباد ساختن و هم به خاطر از بین بردن یک درایو ماضی استفاده میکنیم. ما فارمتینگ را که معمولا در ویندوز های عادی، ویندوز ایکس پی، ویندوز ویستا، ویندوز کریستال انجام میدیم نسبت به فارمتینگی که در چی انجام میدیم؟ در ویندوز 98 انجام میدیم. فرق داره. در ویندوز 98 یا در FDISK ما با 5 نوع میتونیم که چی کنیم؟ فارمت. We can format the drives in Windows 98 or FDISK in 5 methods. ما با 5 طریقه میتونیم که چی کنیم؟ عملیه فارمتینگ انجام بدیم. اول مثلا تو میخوایی که ما میخوایم درایو سی را فارمت کنم. درایو سی را پارتیشن کرده میخوایم که فارمت کنم. چی را؟ درایو سی را ما میخوایم که چی کنم؟ فارمت کنم. اینا رو به خاطر درایو سی فارمت نمودن درایو سی ما 5 طریق دارم. طریق اول خب معمولا با وسیله کد میشه، صحیح است؟ نشته میکنیم فارمت سی دبل دات. فارمت سی دبل دات ایره چی میگن؟ نورمال فارمت. نورمال چی؟ نورمال فارمت. فارمت نورمال میکنه چی را؟ درایو سی ما را. اگر خواسته باشیم که درایو سی ما چی شود؟ نورمال فارمت. فقط سی دبل دات فارمت نشته میکنی، سی دبل دات. ای که در کجا نشته میکنی عملی باز کار میکنه. انتر میکنیم. دوم
دوم شما داریم فرمت سی دبل دات سلش کیو. فرمت سی دبل دات سلش کیو بر ما چی میکنه؟ کیو به معنای کویک فرمت سی درایو، یعنی درایو سی را بر ما تیزتر چی میکنه؟ تیز. فرق بین سلو و تیز خود میفهمی که چیست، ورمو فرق دیگه هم هست. سوم فرمت سی دبل دات فرمت سی دبل دات سلش اس. صحیح است نه انشاءالله؟ فرمت سی دبل دات سلش اس کارش چی میکنه؟ فایلستا بر ما چی میکنه؟ کپی میگیره. صحیح است نه؟ فرمت سی دبل درایو سی را فرمت میکنه. صحیح است نه؟ درایو سی را فرمت میکنه اند ولی کپی میگیره، همراهش یک جای کپی میگیره چی را؟ سیستم فایل. این را در کدام وقت ما استفاده میکنیم؟ مثلا ما یک بار در درایو سی انستالیشن ویندوز انجام دادیم، ما میخوایم که دفعه دوم چی کنم؟ انستالیشن انجام بدم. ولی دفعه دوم ما میخوایم که درایو سی که ویندوز داره فرمت شه ولی سیستم فایلش چی شوه؟ سیستم فایلش از بین نره، دیگه مکمل موادایی که در درایو سی است و چی شوه؟ از بین بره. باز ما میدیم از فرمت سی دبل دات سلش اس، یعنی سیستم فایل بر ما کپی بگی، دیگه همه چیزی که در درایو سی است رو چی کو فرمت کن. این ما وقت انجام میتیم وقتی که یک بار ویندوز انستال کرده باشه و یک بار عملیه چی را؟ فرمتینگ و پارتیشن انجام داده باشه. دیگه فرمت سی دبل دات سلش اس سلش کیو، یعنی کپی بگی فایل سیستم ها را برای من، سیستم فایل کپی بگی سیستم فایل این کویک با تیزترین با زودترین فرصت. یعنی مطلب عزیز که فایل سیستم هم برای ما کپی بگی ولی تیز، درایو سی را فرمت کو، سیستم فایل را کپی کو ولی تیز. سی دبل دات سلش اس سلش کیو به معنای ازی که فرمت بکو ولی تیزتر کپی هم بگی. صحیح است انشاءالله؟ خب پنجم فرمت سی دبل دات سلش یو. فرمت سی دبل دات سلش یو را ما شما to remove bad sector است. ما به خاطر استفاده میکنیم to remove bad sectors from drives. به خاطر از بین بردن چی است؟ بد سکتور. بد سکتور چی را میگه؟ بد سکتور عبارت از خرابی را میگه که وقتی که با هارد دیسک ما اگر او خرابی چی شوه بیا باعث سلو ساختن، جام ساختن هارد دیسک ما میشه که هارد دیسک ما را بسیار ضعیف میسازه و ما نمیتونیم که اطلاعات خوبتر و درستتر چی کنیم؟ ثبت کنیم. هارد دیسک ما ضعیف میشه. و بد سکتور هم بدن است، یکی لاجیکال بد سکتور، یکی هم فیزیکال بد سکتور. لاجیکال بد سکتور معمولا مثل خیره واره، یک مثلا به وسیله فرمت نبودن سلش یو از بین میره. به وسیله چی؟ فرمت سی دبل دات سلش یو. وقتی که ما فرمتینگ به وسیله سلش یو انجام بدیم چی میشه؟ از بین میره. ولی فیزیکال بد سکتور از بین نمیره، او را مجبور که ما شما چی کنیم؟ هاید کنیم. خب اینی 5 نوع فرمتینگ بود که معمولا ما شما در مورد مطالعه و مورد بحث قرار دادیم. اینا رو میریم به طرف امی درایوای را که ما شما مشخص کردیم. این درایوها را ما میخوایم که با وسیله FDISK فرمتشان هم کنیم. پس به خاطر فرمت نبودن اونا ما چی میکنیم؟ دوباره داخل FDISK میشیم. اینا رو ما میخوایم که چی کنیم؟ فرمت کنیم. چی را؟ درایو سی، درایو دی و درایو ای و درایو فرق درایو که دارم. اینا رو نظر به کندیشن 5 نوع را خواندی. اگر خواسته باشی فایل سیستم رو کپی کنی خب چی را میگی؟ فرمت سی دبل دات سلش اس. اگر هم کپی بگیری هم تیز هم سی دبل دات سلش اس سلش کیو. اگر میخوای که نورمال فرمت کنی سی دبل دات.
اگر میخوایی که کویک فرمت کنی سی دبل دات سلش کیو و اگر میخوایی که میفهمی که بعد سکتور داره هارد دیسکت مشکل داره هارد دیسکت بعضی پرابلم های دیگه داره باز سی دبل دات سلش یو میکنیم. این حالا ما پارتیشن انجام دادیم یک بار باز میبینیم که پارتیشن ما فعال است یعنی میگه پارتیشن داری پرایمری اکستندد داخل اکستندد میگه اس درایو داری که یا میگه فعال هستن ولی ساختمان دوباره جور نشده که به داخل از این دیتا اطلاعات ثبت کنیم. این حالا ما دوباره از محیط اف دیسک میبریم و در اینجا بر ما چی میگه شت داون ویندوز بیفور استارتینگ میگه یک شت داون بگو تا اینکه تغییرات چی شوه تغییرات ثبت شوه. پس به خاطر شت داون نمودن ما چی میکنم ما این ویندوز یک بار شت داون میکنم و پس روشن میانی پاور آف میسازه میشه. پس به خاطر پاور آف ساختن چون ویندوز مثال ماشین است تکمه خاص نداره ما از این طریق میتونیم که چی کنیم شت داون بسازیم میشه. صحیح است انشاءالله. خب این دوباره انتخاب مینیمایز شده است پیش ما نفهمیدیم. ماکسیمای میکنیمش و ویندوز 98 بود این انتخاب میکنیم چی میکنیم پاور آف میکنیمش اوکی و بعد از اون یعنی شت داون میکنیمش بعد از اون دوباره چی میکنیم استارت این حالا پاور آن ویچوال ماشین پس آنش میکنیم و فول اسکرین میکنیم کار خود پس دوباره چی میکنیم پیش میکنیم. دوباره کامپیوتر ما ریستارت کردیم. این حالا منتظر هستیم میگه میسینگ آپریتینگ سیستم این حالا میگه پارتیشن جور است همه چیز فعال است ولی آپریتینگ سیستم نداریم و کامپیوتر دوباره چی میکنیم ریستارت میکنیم و داخل درایو چی میشیم سی دی روم میشیم. در آپشن بوت دیوایس میریم میبینیم که سی دی روم ما چندم است سی دی روم ما این آخر است سی دی روم اول میسازیم F10 یس این حالا اتومات داخل سی دی روم میشه و دوباره ما پیش میریم. خب boot from CD-ROM انتخاب میکنیم start computer with CD-ROM support انتر میکنیم start computer with CD-ROM support و اینا حالا سعی کنین اگر پارتیشن های ما جور باشه CD روم دیگه درایو دی باقی نمیمانن یعنی باید که درایو چی شوه CD ای رقم ما جور کنیم باید این F باشه CD روم ما. اینا حالا میبینیم که کدام درایو شده CD روم ما CD روم ما درایو F است صحیح است اونو بر ما نشون میده. اینا حالا دیگه ما میخوایم که چی کنیم فارمتینگ همیشه شما باید که داخل درایو F شوین. فارمتینگ به وسیله چی میشه CD روم شما داخل CD روم میشین و به وسیله CD روم عملیه فارمتینگ انجام میدین. این حالا به خاطر انجام دادن عملیه فارمتینگ ما و شما کجا میریم داخل درایو CD روم میشیم. پس داخل درایو CD روم چطور میشیم F دبل دات نشته میکنیم نمی A پرام چی نشته میکنیم A دبل دات F دبل دات یعنی نام خود درایو F هم F دبل دات انتر میکنیم ما مجرد که انتر کنیم ببینیم داخل F شده ما و شما فعلا داخل چی هستیم بگو داخل F برای ما نشون بده که چی چیزاست چی داره F CD روم چی داره. به خاطر نشان دادن ما DIR نشته میگیم DIR به معنای دایرکتری اینفورمیشن برای ما اینفورمیشن درایو F نشون بده که به داخل درایو F ما چی دارم گرفتی گپا با داخل درایو F چی هست و مجرد که انتر کنیم اتومات صفحه باز میشه DIR مطلب از اینکه نشان بده باز میکنه CD روم میگه با داخل CD روم داست و اینی فایل ها هست بگو ما میخوایم که عملیه فارمتینگ انجام بدیم ما میخوایم که چی کنم عملیه فارمتینگ انجام میدم. پس به خاطر انجام دادن عملیه فارمتینگ ما و شما ضرورت داخل شدن به Win98 داریم. به داخل چی ستاپ Win98 نشته میکنیم CD space فاصله Win98 چی نشته میکنیم CD space Win98 یعنی فولدر داریم به نام چی Win98 داخل فولدر Win98 چون که ما میخوایم از اونجا چی کنم عملی فارمتینگ انجام بدم انتر میکنم. ما مجرد که انتر کنم فعلا داخل چی هستم داخل دایرکتری چی Win98
اینال در اینجا میتونی که فرمت کنی. بگو ما میخوایم که فرمت کنم چی را فرمت کو برای ما دایرکت نشته میکنیم فرمت سی را از درایو سی شروع میکنه. اینال سی دبل دات سلو میخوایی کویک میخوایی سیستم فایل کپی کنم بعد سکتور کدامش ما کویک میخوایم. ما نه ضرورت به بعد سکتور داریم نه ضرورت به کپی کردن کدام فایل داریم. فقط سی دبل دات سلش کیو میکنیم. سی دبل دات سلش کیو انتر میکنیم. برای ما فاستر و تیستر چی میکنه؟ فرمت میکنه. فرمت سی دبل دات سلش کیو. و در اینجا چی میگه؟ وارنینگ all the data on the non-removable disk drive C will be lost. میگه هر قدر دیتا که به داخل درایو سی داری از بین میره. بگو من کی دارم؟ من خونه پارتیشن کنم. بگو بره. yes. میگه do you want to proceed? do you want to proceed the format? yes. ما مجرد که انتر کنیم این حالا پرسنتیج بالا میره و در اینجا باز میگه آیا میخوایی که فرمت invalid existing format the quick format. so yes proceed. yes. باز دوباره yes میکنیم. این حال اتومات بر ما پرسنتیج شروع شد 4 5 6 7 8 تا 100% که برسه اتومات بر ما میگه successfully formatted. پینجا 52 به می شکل پیش میره. این کویک است که به این شکل است. اگر سلو بگیری خب بیخی ضعیف. چی شد؟ فرمت کمپلیتد و بر ما میگه که موفقانه تونستی که چی کنی؟ فرمت کنی درایو سی. فعلا فعال است و تو میتونی که چی کنی؟ دیتا و اطلاعات به داخلش پرتی. خب در اینجا میگه calculating free space this may take several minutes. این حال میگه ولیم لیبل نام میتی میگه درایو سی تا یک نام بده مثلا نشته که ویندوز درایو مثلا سانگز میوزیک بگو نمیخوایم نه انتر خالی کو. اگر نام بدی میشه اونم نام درایو سی میشه. پس موفقانه درایو سی ما فرمت شد. این حال به هر رقم خواسته باشه مثلا تو میتونی که فرمت کنی سی دبل دات خالی سلو برات میکنه. سی دبل دات سلش کیو خو گفتیم فاست فرمت میکنه برای تایی است نه انشالله سلش کیو و سی دبل دات سلش اس فایل سیستم ها برات کپی سیستم فایل ها رو برات کپی میگیره. سی دبل دات سلش اس سلش کیو برات هم فایل سیستم ها رو برات کپی میگیره و هم تیس. و اگر سی دبل دات سلش یو کنیم معمولا به خاطر بد سکتور است. اگر شما بد سکتور داشته این حالا نه هیچ ما به ضرورت به هیچ کدامش نداریم. فقط ما میخوایم که فرمت خالی و کویک کنیم. این حالا درایو سی فرمت شد. این حالا میایم به طرف درایو دی و درایو ای که دو درایو دیگه هم داریم. نشته کو این حالا به جای فرمت چی؟ دی دبل دات سلش کیو. دی را برای ما فرمت کو کویک. دی را هم فرمت میکنیم اف هم فرمت میکنیم بعد از او پیش میریم. در اینجا یس میکنیم انتر باز هم یس میکنیم انتر و این حال درایو دی ما هم چی میشه؟ فرمت میشه. چی میگه؟ فرمت کمپلیتد و در اینجا هم بر ما میگه calculating the free space this may take several minutes. منتظر ازی هستیم تا که پس دوباره صفحه بر ما ظاهر شد. 98 میگه والیم لیبل میته بگو برم میره والیم لیبل میتم بگو ایره سانگز بتین درایو چی باشه؟ درایو سانگز. در این درایو ما سانگز منداز. صحیح است چون songs و انتر میکنیم. با مجرد که انتر کنیم این وایلم لیبل یعنی این حال وقتی که بعد از یک ویندوز رو انستال کنم اتومات این نام میگیره چی؟ songs. این حال بگو درایو دیگر هم برای من فرمت که چی را دی دبل داد هم شد چی؟ ای دبل داد.
ای دبل دات سلش کیو ای رو بگو برام کل درایو های تا باید که چی کنی فرمت کنی ای دبل دات سلش کیو یس میکنیم باز هم یس میکنیم پرسنتیج فعلا جریان داره تا اینکه کمپلیت شود خب موفقانه ای هم کمپلیت شد با فرمت. این حالا هر سی درایو هست، درایو فیزیسی، درایو دی، درایو هر سیش آماده است و من میتونم که چی کنم ایش برم. حالا میرم به طرف آیار سازی ویندوز. دلتون هم ویندوز 90 شد، حالا میتونم که یک سی دی دیگر پارت ویندوز ایکس پی رو پارت اینستال کنم، مشکل نیست. یا یک سی دی هر ویندوز یک بخوای پارتیشنش با وسیله FDISK کردی. این حالا ضرور نیست که تو دیگه ویندوز و ویندوز 98 اینستال کنی. تو میتونی که سی دی ویندوز چی را پارتی؟ ایکس پی را پارتی، ویندوز ایکس پی را پارتی، ویندوز سرور را پارتی، ویندوز ها میشه که چی کنی؟ اگر خواسته باشه که دایرکت چی را شروع کنی؟ میخوای کمی ویندوز دمی درایو سیش اینستال کنی، فقط دمی وین 98 کسی اینجا نشته میکنین ست اپ. چی نشته میکنین؟ ست اپ /ie/is نشته میکنین. /ie/is صحیح است. چالا انتر میکنیم. با مجرد که انتر کنیم این حالت ست اپ ویندوز شروع میشه و اینستالیشن ما جریان پیدا میکنه. این میگه enter to continue press enter to quiet press escape. بگو ما میخوایم که اینستالیشن پیش برم. انتر پرس میکنیم و پیش میریم. این ست اپ ویندوز 90 شروع شد. تو میتونی که سی دی را بکشی ست اپ ویندوز چی را پارتی، ایکس پی را پارتی یا ویندوز سرور را پارتی. دیگه ویندوز اینستال ضرور نیست که اینستال. خب من متدم طریقش براتون کار کردم که ویندوز 98 اگر خواسته باشه اینستال کنی فقط setup/ie/ix نشته میکنی اتومات اینستالیشن چی میشه. ای چیز نشته نمیگه فقط پارت این بوت شوین از اون سی دی. از سی دی های ایکس پی و سرور شما بود میشه نه؟ از اونها بود میشین و اینستالیشن چی میشه؟ پروسید میشه. خب 67% complete. مایکروسافت سکن دیسک یک سکن میکنه. now checking the following areas of drive C دا چک میکنه. دایرکتریش، فایل سیستمش، فری اسپیس، سرفیس سکن است که با حساب تمام سکن میکنه که درایو سی مشکل نداشته باشه. بعد از اینستالیشن چی میشه؟ آغاز میشه. خب یکی از قوانین مایکروسافت ویندوز 98 بود که اول سکن میکرد بعد از اینستالیشن. این بسیار قانون خوب است. در ویندوزهای فعلی ویندوز پارت اینستال کو نه چک میکنه نه دیگه در باین که برسه اگر برات میگه این مشکل است. ولی ویندوز قبل از قبل همه چیزا چک میکرد. اگر مشکل میبود برات میگفت که ازم پیش از پیش برات میگفت که مشکل داره، هیچ حاجت از این نیست که اینستال کنی. صحیح است این چونه؟ خب کلش فعلا چک کرده رئیس. فایل سیستم را فری اسپیس کلش فعلا داره چک شدن است و بعد از یک باز شما میتونید که را اگزیت کنین. اگر خواسته باشین که اگزیت کنین بگو جरा اگزیت کو. اگزیت میخوایم بگو دایرکت استاپ. اگر اجازه نمیدی بجرا میتون. اینا را اتومات چی میشه؟ به حساب اینستالیشن ما setup cannot continue hard disk or checked for errors. خب کدام ایرور پیدا کرد. در غیر از او چی است؟ چون هارد دیسک ما شاید کدام ایرور داشته باشه. فعلا هارد دیسک که ما داریم اگر ایرور نمیداشت اتومات اینستالیشن چی میشد؟ پیش میره. یا شما میتونید یک طریق دیگه دارین این setup IX نشتن دایرکت ستاپ نشته کنید. ستاپ خالی هم برای شما چی میکنن؟ ستاپ ویندوز چی میکنن؟ اینستال میکنن و ویندوز در درایو خواسته باشی برای چی میکنن؟ اینستالش میکنن. اتومات چی میشه؟ برای شما ظاهر میشه. صحیح است انشالله. دیگه حالا از این بعد دیگه پیش میره ستاپ. بعد از او سیریال نمبر و سی دی کی و یک اپارا کامپیوتر نیم یا را پرسان میگن کلش میتی. بعد از اینکه مکمل خلاص شد کامپیوتر دیستارت میشه اتومات مایکروسافت ویندوز 98 با درایو سی چی میشه؟ اینستال میشه و بعدا میتونی که از چی کنی؟ استفاده کنی.
خب دیگه فکر میکنم که اینستالیشن ویندوز کلیگی بلد است، به خاطر از اینکه در ویدیوهای سابقه ما را کار کردیم. ضرور نیست که ما ویندوز ها را کار کنیم، بلمون کل ویندوز ها یک سیستم با یک تکنیک چی میشن؟ اینستال میشه. خب درس امروزی ما و ویدیو امروزی ما دمیجا به پایان میرسه. تا درس های بعدی شما را به خدای پاک میسپاریم، ولی پرکتیس و حساب کار کنین تا اینکه پارتیشن ها را بفهمین. و این پارتیشن تا فعلا هم که فعلا 2010 و 2011 سالهای قرن 20 است، فعلا هم ویندوز 98 چی میشه استفاده میشه، این را فکر نکنین که استفاده نمیشه، مخصوص پارتیشن FDISK. درس امروزی ما دمیجا به پایان میرسه. تا درس های بعدی شما رو به خدای پاک میسپاریم. شاد و موفق کامیاب باشین و من الله توفیق.